من می‌خواستم یه دونه ویدیو درست کنم راجع به گیم آواردز. بعد قبل از اینکه رکورد بزنم همین الان گفتم بذار چند تا نکته بنویسم، به اینا اشاره کنم، به این نکته‌ها که اشاره کردم بعدش برم حالا مثلا هر چی اونجا هست و ووت بدیم با هم. بعد به خودم اومدم دیدم باز هم زیادی طولانی شد، هم زیادی راجع به چیزهای مختلفی میشه صحبت کرد. در نتیجه گفتم اوکی بذار اون ویدیویی که قرار ووت بدم صرفا ووت بدم، مخاطبی که خواست این حرفایی که میزنم رو گوش بده میره سراغ اون ویدیو و اونا رو گوش میده دیگه. اونی که فقط میخواد ووت زدن منو ببینه همونو میبینه. هر چند چون میدونم یک سری جاها مخاطب تقسیم میشه یا چون ویدیو دو تاست ممکنه به اشتباه رو یکیش کلیک کنه و بخواد این حرفا رو بشنوه ولی پیدا نکنه، همین صحبتی که من الان دارم با شما میکنم میذارم اول جفت ویدیو. حالا تو یکیش میریم ووت میدیم، تو یکیش راجع به مسائل مختلف، دراما، چه میدونم، وای مدیا فیوریبیلیتی، دی ال سی، ریمیک، چرا یاکوزا 8 دنبال نیست، کارت گیم، این چیه اون چیه، اونجا صحبت میکنیم. پس من یه کات میزنم به نسبت اینکه ویدیو کدومه، دو تا صحبت متفاوت میکنم و به نسبت اینکه شما میخواید کدوم محتوا رو ببینید توی دیسکریپشن میذارم لینکشو، برید سراغ اون. همین، چیز دیگه نمیمونه. خب من به خاطر اینکه متن نوشتم ترجیح میدم دقیق از رو متن بخونم، دیگه خودم رو تو دوربین نخواهیم داشت، یا شاید همینطور که دارم رو متن میخونم دوربین رو بذارم، نمیدونم دقیقاً چیکار کنم. حالا یک سری جاها تصمیم میگیریم تو طول ویدیو، میگم یک سری جاها با برنامه ریزی خیلی عجیب و غریبی و به شدت فکر شده از قبل این متن رو ننوشتم، صرفا قبل از رکورد این چیزا رو نوشتم و همین. مثلا اولین چیزی که نوشتم اشاره به راتاتوسکره، یه یوتیوبریه که راجع به گیم آوارد صحبت کرد قبل از اینکه نامینیت ها بیان و برگشت گفتش که آقا گیم آوارد یک چیز تریبالیسمه و من تا حالا با این دید بهش نگاه نکرده بودم. اینطوری بودم که آره واقعا هم همینه و این واکنش های مختلفی که نسبت بهش هست وابسته به اینکه چقدر گیم آواردز رو جدی بگیری یا نگیری، چقدر اون حالت قبیله گراتوری باهاش برخورد کنی، فانه واقعا. یعنی در صورتی که مثلا حالا بگیم منطقی میخوایم برخورد کنیم، میگی آقا DLC الدرینگ نباید باشد تو نامینیز ها، چرا باید یک گیم دوبار گیم آف دی رو ببره؟ یا میای اینطوری واکنششو میدی که ایول الدرینگ let's go بذار ببره همه فشاریشن. و شاید از اول حتی هدفشون این بوده، هرچند با این حرفم نمیخوام سطح DLC الدرینگ رو بیارم پایین و حقیقت این که چقدر خوبه رو حذف کنم، ولی نمیشه این رو نادیده گرفت. این کاری که الان اینا کردن توجه گرفته، میبینیم که هر روز به شکل بی سابقه ای به نظر من، یعنی نگاه میکنم هنوز داره راجع به گیم آورد صحبت میشه و احتمالاً بازم دوباره پیک مخاطب بزنه به خاطر یک DLC که صرفا نامینیت شده و میتونه برنده هم نشه. حالا اینکه حقش رو داره یا نه به کنار، من میخوام راجع به یک سری موضوع، یه سری کانسپت، یه سری الگوریتم های کلی صحبت کنم و به خصوص درگیر مثال ها نشم تا اونجایی که میشه. خلاصه خیلی چیزا رو کلا به نسبت گیم آواردز باید در نظر گرفت که چقدر مخاطب بهش اهمیت میده، چقدر مخاطب پرورشش داده. چرا نمیره بافتا گیمز آوارد ببینه، چرا نمیره دایس آواردز ببینه، چرا نمیره فامیتسو آواردز ببینه، چرا نمیره گیم دیولپر چویس آواردز ببینه، چرا نمیره گلدن جویستیک ببینه و چرا نمیره ژاپن گیم آواردز ببینه. انقدر مراسم های مختلف هست. همین الان نیویورک گیم آواردز، اسپایک ویدیو گیم آواردز، آرس تکنیکا، هر کدوم اینا یه جور دارن جایزه میدن. بالاخره اون گیمی که 250 تا جایزه میگیره و مدال افتخارش رو به سینه میزنید، خب این 250 تا جایزه رو از کجا میگیره؟ از فقط گیم آواردز که نمیبینه. حرفم اینه مخاطب معمول که خب یک چیز مین استریم داره میبینه و اون چیز مین استریم گیم آواردز و هیچ اشکالی نداره، کاملا اوکی. سر اون مسئله شکل درگیری مخاطب با چیزای مین استریم من باید یه ویدیو مجزا درست کنم که هیچ مشکلی به نظرم نداره، ولی مخاطبی که خودش رو گیمر خطاب میکنه و این ادعا رو داره، اونم فقط داره گیم آواردز میبینه. حالا اصلا اوکی تو فقط میخوای گیم آواردز ببینی، نظرهای تو چقدر اصلا روش تاثیر میذاره؟ یعنی اینقدر چیزهای مختلف باید در نظر گرفت که باعث نشه که یک سال وقتی فقط گیم های محبوب من نامینیت شدن گیم آواردز اوکیه، وقتی اینطور نیست سیاست پوششه، پول دادن، خراب کردن. خب این دقیقاً همون ترایبالیسمیه که خود راتاتوسکر هم میگفت. یه سری چیزای اینطوری رو پشت سر هم میگم، شاید نه مطمئنم یک سری از این مسائل رو نیاز بیشتر روشون سوار شم، ولی همینجا هم نوشتم من ژورنالیست نیستم و نمیخوام فعلا چیزی رو زیر سوال ببرم. من اومدم 4 تا رأی بدم با همین گزینه‌ای که جلو چشمه و تمام شه بره و اعتراض من فعلا فایده‌ای نداره که این
کاندیدها بخوان عوض شن. و گفتم تا اونجا که میشه میخوام مثال نزنم، به خاطر اینکه یک سری جا مثال زدن کلا خراب میکنه بحثو و صحبت میره راجع به مثال زدن ها میشه. یعنی ما به جای اینکه راجع به سیاست های مثلا گیم آوارد و معیارهای صحبت کنیم، داریم راجع به این صحبت کنیم که الرنینگ خوبه یا نه. یهو راجع به این صحبت میکنیم که حالا الرنینگ چطوره. خب الان اصلا صحبت ما به خصوص الرنینگ نیست، میگه که الرنینگ توی این معیارا چطور قرار میگیره. تو بایست اومدی سراغ این با یک اجندا، با یک پیش‌فرض، با یک پیش زمینه و تصوری اومدی سراغش که تو نمیخوای توی اون معیارا بذاریش. پس این خیلی بحثش فرق میکنه. اصلا چرا دارم این صحبت ها رو میکنم و حس میکنم نیاز کات کنم تون یکی ویدیو هم بذارم؟ چون دیدم منصفانه نخواهد بود که من خیلی اثرها رو تجربه نکردم و هر سال هیچ کدوم از مخاطبا حس نمیکنم همه اون اثر رو تجربه کنن و صرفا اون چیزی که دوست دارن و بهش رأی میدن بیان بگن که چرا این اینطوریه، چرا اون اونطوریه. وقتی من هم خیلی از این اثرها رو تجربه نکردم و قراره در هر صورت بایست باشه، چرا ادعای ژورنالیسم و منتقدی و گیم رو به افوله و اینجور چیزا بکنم؟ و گفتم منصفانه نیست. سال خیلی شلوغی بوده و خیلی چیزا جا میفته بازم و گم شده که به نظرم از همین فرصت هم دارن استفاده میکنن. یعنی این بحثا که الان شکل گرفته باعث شده یه سری بازی خوب دوباره زیر چشم گم بشه. واقعا سال خوب و شلوغی بود. یعنی من با ایمان فانتزی من صحبت میکردم، بهش گفتم پسر تو اصلا حس میکنی الرنینگ تیزش بر 2024 بود؟ چند ماه گذشته ها؟ اصلا انقدر سال شلوغی بوده انگار 2 سال از اون گذشته. انگار اصلا راجبش دیگه صحبت نمیشه. انقدر هی اثرای خوب میاد و راجب اونا صحبت میشه. آره، وابسته به اینکه شما چطور اکو چمبر خودتون رو بسازید، مشخصا تو یک بازه زمانی 1 ساله که هیچی، تا 10 ساله ممکنه همه فقط راجب اون یک چیز صحبت کنن. ولی خب اکو چمبر و اصلا مسئله عجیبیه این کالکتیو بودن نظرها و مخاطب بیشتر و کنار هم قرار گرفتن یک سری چیزها که باعث میشه یک چیزی منطقی یا ابجکتیو و حقیقت اون چیز بشه. یعنی چی؟ یعنی یک جمع میاد میگه فلان چیز بد، پس مساوی بد ابجکتیولی. نه، یعنی یه سری جا حس میکنم این خب با همون الگوریتم شما احساساتت رو میکنی منطق و حقیقت خودت یکی نیست. خب نمیشه که اینطوری. و برای همینه که میگم مسئله گیم رو به افول و اینجور چیزها یک سری جاها یا خیلی جاها چرت و پرته. بهتر میدونیم همگی مسئله اورجینالیتی تو آرت و ویدیو گیم رو به خصوص، یا اصلا حقیقت شکل کارکرد و پروداکشن چیزها و بودجه و هر چیزی که صرف ساخت یک سری اثرها میشه و در نظر نگرفتن اونها، یعنی کنار زدن حقیقت. الان خب چی گفتی گیم ها رو به افوله؟ مهم اینه همه این چیزا که میگم قابل توجهه و میشه در نظر گرفت و راجع بهشون صحبت کرد. کلیت حرفم رو اگه خیلی بخوام خلاصه بگم تا اینجا اینه که یک سری جاها بالا بریم پایین بیایم نظرمون بایسته، واقعا منطقی پشتش نیست، اصلا اهمیتی نمیدی به اون معیارها، یا وقتی متوجه میشیم و اهمیت میدیم هم میریم سندهایی رو پیدا میکنیم و حقایقی رو جلوی خودمون میذاریم که باورهای شخصی خودمون رو ساپورت کنه. یعنی چی؟ یعنی بالا بریم پایین بیایم، من میخوام بگم بازی قبلا بهتر، پس میام یک سری حقیقت‌ها رو سوا میکنم و شکلی اونا رو میچینم و پرونده سازی میکنم و جلوی خودم قرار میدم که به حقیقت و نتیجه دلخواه خودم برسم و باورهای خودم رو ساپورت کنم. که خب داداش نکن. یک سری جاها مخاطب خیلی الکی قور میزنه و به خیلی چیزا باید توجه کرد. اصلا اجازه میده 10 سال بگذره، بعد از 10 سال بیاد اینطوری به عقب نگاه کنه و بگه 2024 چه سال خوبی بود تو زمان خودش. چرا اون موقعی که باید بهش توجه نکردی؟ یا فلان گیم رو دیدی 2024 چقدر گیم خوبی بود، چقدر هم توجه نگرفت و خود من مخاطب بهش توجهی نکردم که باعث شد برشکست بشه، یا مسیر اون گیم دیزاین و اون پروداکشن و اون هر چیزی که هست عوض بشه که الان برگردم به عقب نگاه کنم بگم 10 سال پیش چقدر خوب بود. یعنی بازم در لحظه توجه نکنه به اون چیزایی که خوبه و بذار از زیر چشمش رد شه، هیچ اینو در نظر نگیره که تو گذر زمان، وقتی زمان میگذره فقط چیزای خوب به یاد میمونن و بهشون اشاره میشه. کسی نمیاد به یه گیم مدیوکور اشاره کنه بگه فلان فلان فلان، مگه اینکه تاریخچه یه شرکتی واسه مهم باشه بگی از فلان جا اینا سقوط آزاد زدن یا رفتن بالا. دقیقاً سناریوهای مختلفی میشه چید. از یه سری کلمات به خصوص دارم سعی میکنم دقت کنم استفاده نکنم، مثلا همیشه، اکثرا یا فلان. خب با چه دیتایی دارم این حرفا رو میزنم؟
و حتی نمیگم اصلا همیشه اثر خوب به یاد میمونه، چه اثر خیلی خوب چه اثر خیلی بد در طول تاریخ فراموش که هیچی گم میشه کلا. یعنی اصلا صرفا اینطوری نیستش که فقط به عقب که نگاه کنی فقط اثرهای خوب به یاد بمونه یا فقط اثرهای خیلی بد، یه سری کلا فراموش میشه. ولی نکتهش اینه در عینی که حقیقت این مسئله اینه که ترافیک ساخت بازی اون زمان بیشتر بوده، ولی به هر سالی که نگاه کنی کلی گیم داره میاد که ما نهایت به 5 6 تاش توجه میکنیم و بهشون جایزه گیم آوارد میدیم. کلا راجع به این مسئله به شکل‌های مختلفی میشه بحث کرد و من سعی کردم این ویدیو رو درست کنم یا راجع به اینا صحبت کنم، اصلا به خصوص الان جداش کنم که بازم بحث‌های مختلف بشه تا بتونیم خطاهای همدیگه رو بگیریم و دید کاملتری داشته باشیم نسبت به اون چیزی که شاید داره از زیر دستمون در میره، شاید به اندازه کافی توجه نکردیم. قصدمون این نیستش که فقط غر بزنیم. یه ذره اینجا رو گیر کردم چون نمیخوام بگم، از یه سری کلمات میگم نمیخوام استفاده کنم، نمیخوام بگم ما به عنوان مخاطب مسئولیت داریم فلان این حرفای اینجوری، هر چند که میتونیم مخاطبای خیلی بهتری باشیم. تمام این حرفایی که من تا الان زدم گفتم من نه ژورنالیستم نه منتقدم نه ادعا دارم که میفهمم و این حرفا، تمام تلاشم رو روی میکنم که هر لحظه فکر کنم یک گاوم و چطور میتونم این گاو رو به تکامل برسونم و اطلاعات بیشتری بهش بدم و توی این مسیر یاد گرفتن خودم رو قرار بدم که خب حالا خیلی اینجوری نیستن، ولی خب اون موقع باید تشخیص بدیم کی گاوه. واقعا همون بهتر که این ویدیو رو جدا کردم. اصلا همین الان میبینید یعنی چقدر یک چیزی رو جدی میگیریم، چقدر راجع به مسائل مختلفی میشه صحبت کرد، ولی کجا جدی میگیریم اونجایی که حالا با نظر ما یه ذره میدونید متفاوته. یعنی راجع به خیلی چیزا میشه صحبت کرد. اصلا خود مبحث رئالیسم و برتریش با نظر خود مخاطب توی آرت نسبت به فرم های دیگه از هنر که خودش به نظرم یه چیز آنتی آرته و خراب میکنه همه چی رو. انتظارها، اینکه قرار نیست سالهایی مثل 2001 یا 2007 یا امثال این سالها باز تکرار بشن، مخصوصا که هرچی برگردیم عقب حقیقت قضیه اینه که تو بازه‌های زمانی مختلف به خاطر اینکه هر کمپانی می‌خواست یه رزیدنت اویل 4 یا یه تایتل اونجوری دیگه باشه میومدن اکسپریمنتال کار می‌کردن یا خیلی زیاد کار می‌کردن، 10 تا گیم با هم میدادن. نمیشه دیگه آقا، نمیشه. هر دو طرف چه شرکت چه مخاطب اخلاق‌هایی که اینا به خودشون گرفتن پاسکاری و نتیجه رفتار جفتشون بوده. یعنی من نمیپذیرم فقط یک چیز و یک طرف، فقط کاپیتالیسم رو مقصر بدونیم. ترجیح میدم یه ویدیو مجزا سر این قضیه درست کنم، بخاطر اینکه همین الان این ویدیو طولانی شد تا حدی، مسئله DLC و ریمیک و این حرفا. چون الان که دارم نگاه میکنم از پارسال که رزیدنت اویل 4 نامینیت شد متن نوشتم و هنوز دارم ولی ویدیو درست نکردم که میگم یک سری بحث ها که میشه بحث خوبیه. ما نباید اینطوری وایسیم چاقو بگیریم دستمون از کمپانی های مولتی بیلیون دلاری دفاع کنیم. خب خیلی جا باید نقد بکنیم و تمام اون خطاها رو بگیریم، ولی خب باید یه درکی از اون خطاها و یک سری چیزا داشته باشیم و خطاهای خودمون هم بگیریم. مثلا یه بحثی که همون موقع نوشته بود، یعنی مثلا این پیام برای 2023 دارم نگاه میکنم که آقا بحث خوبیه، اگه فلان گیم 5 سال یک بار ریمیک بشه و جایزه ببره یا نه. خب این معیارها چطور چیده میشن؟ یعنی سر این تعریف کلمات خود ریمیک رزیدنت اویل 4 هم حتی به نظرم باز مثال خوبیه. تعریف کلمه رو یه جور انگار عوض کرده بود که کپکام سر دد رایزینگ روش نشد بگه ریمیک، گفت دیلاکس ریمستر. خب دمش گرم دیگه، من چی بگم. و یه سری چیزهای دیگه هم نوشته بودم، مسئله توجه و فیوریبیلیتی. کاش اینطور نبود که یک سال صرفا باید پر بشه، یعنی 6 تا گیم برای گیم آواردز. خب اصلا ما 6 تا گیم خوب نداشتیم، چیکار کنیم؟ همینجوری پرش کنیم دیگه، گیم آشغال هم بیاد وسط اینا. اگه اینطوری باشه بکنید 3 تا. یعنی من میگم از نظر رتبه بندی این بازی 1، این بازی 2. اگه این بازی 3 و با این یه دونه فاصله داره، لیاقت این 3 رو داره یا جای این 3 رو گرفته چون صرفاً فضای خالی هست و داره اونجا رو پر میکنه، که چیز قابل بحثیه برام. خودم هنوز اونقدر به این مسئله فکر نکردم، یه چیزیه که پس ذهنم هست یه تایمی برای این مسئله بذارم، مسئله رتبه بندی و نمره دادن و این حرفا. یه چیزی که نوشته بودم، تعریف کلمات میتونه عوض شه و ریدیفاین بشه، از این فازا در نیاری که قبلا معنیش این بوده. خب بوده که بوده، الان ریدیفاین شده، الان همچین مفهومی داره اکسپنشن. اثری اومده که تونسته یک ژانری رو ریدیفاین کنه، یک کلمه ای رو دوباره یک معنی جدید بهش بده، یک چیز رو کلا تغییر بده و به نظرم بیشتر از این حتی نیازی نیست راجع به این قضیه صحبت کرد. هرچند اگه به نسبت تمام مسائلی که طرح کردم، چون خیلی زیاد بود و همین الان
کلم داره میسوزه و هنوز من رأی ندادم به بازی‌ها. چی دارم میگم؟ کامنت بذارید بگید و من چیز میکنم تا اونجا که بتونم. اگه مثلا شفاف نبود، واضح نبود، یا اگه نیاز به مثال دیگه ای داشتید، هرچند که من سعی کردم با مثال جلو نرم، چون یه موقعی هم دقیقاً همین قضیه پیش میاد که من یه حرفی میزنم، شما کانسپت رو، اون الگوریتم رو متوجه میشی، بعد قبول که نمیکنی، من هی مثال عوض میکنم. خب چه فرقی میکنه؟ من هنوز حرفم همونه، فقط دارم تو مثال‌های مختلف میذارم. اگه کسی بخواد با اون مثاله متوجه بشه، به نظرم اون مسئله رو متوجه نشده. پس به نظرم تا حدی که میشه، تا اونجا که فکرشو میکنم، چیزی که میخواستم رو رسوندم که قابل توجه باشه و متمدنانه خارج از مراسم گیم آوارد که یک مراسم قبیله گراییه و آتیش بر روشن کنیم به بازی ها رأی بدیم، متمدنانه کامنت بذارید و بیاید راجع به چیزا صحبت کنیم. در نهایت گیمریم دیگه، بازی ها رو دوست داریم و دوست داریم راجع به چیزایی که دوست داریم صحبت کنیم و تا یه حد خاصی بهشون توجه بشه و گم نشن. خب چرا که نه؟ همین، چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. دیبیت نیست. خب یه دوستی دارم، بذارید من اینو مثال بزنم، با اینکه میدونم یکم پرته دارم جامپ میزنم، من با این میمدم صحبت کنم مثلا گوش نمیداد، اصلا نمیذاش حرفم تموم شه، سریع میپرید مخالفت میکرد و مثلا که داره درس سیاست میخونه و بهش یاد میدن که آره تو فقط باید در بحث برنده بشی، سریع باید برتری باورهای خودت رو نشون بدی. همین، واقعا دیگه چی بگم دیگه، یعنی اگه بخواید اینجوری بحث کنید باش، حق با شماست. همین، چیز دیگه ای نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.